یه ساعت هوشمند 2 میلیونی دیگه، زیر مجموعه تو زیر مجموعه ایمیکی، زیر مجموعه ایمیلاب، زیر مجموعه شیائومی. یه سرانخ که برسه به شیائومی باعث میشه یه مقدار بولتر باشه، خوش فروشتر باشه و تو بازار فروشنده ها راحت تر بتونن روی فروش اون کالا مانور بدن. سلام فیلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. یه ساعت هوشمند جدید میخوایم بررسی کنیم که تا حالا از این زیر مجموعه یا زیر برند چیزی بررسی نکردیم. اسمش ایمیکیه، اسم مدلش هم TG1. همینطور که اول ویدیو گفتم ته ماجرا میرسه به شیائومی و شیائومی شورشو در آورده، انقدری که داره با اسمای مختلف محصولات جدید میزنه که فقط یه کار مارکتینگه که بتونه بازار رو حفظ بکنه و کالاهاشو با اسمای مختلف بفروشه. با توجه به اینکه قیمتش حدود 2 میلیون تومانه و ویژگی‌هاش هم ویژگی‌های زیادیه، احتمالا ساعت پر مخاطبی میشه. واسه همین یه راهنمای خرید خوب شاید بتونه کمکتون کنه که اگه قصد خرید این ساعت رو داشتید بهتر بتونید آگاهانه انتخاب بکنید. پس تصمیم گرفتم تو این ویدیو ایمیکی TG1 رو تا آخر ویدیو خیلی نقادانه بررسی کنم. یه ساعت صفحه گرد با حاشیه‌ای که به نسبت زیاده و به نظرم اولین نقطه ضعف این ساعت همینه، با یه بند کاملا مشکی که ترکیبش یه ساعت خیلی مشکیه. معمولا ساعت‌ها نکمه دادی، دودی، سرمه‌ای تیرن، بنده ممکنه رنگ‌های دیگه باشن، اما این کاملا مشکیه. اونایی که طرفدار استایل مشکیان میتونن از این ساعت خیلی استفاده کنن. تو جعبش علاوه بر این بنده که یکم حالت کرکره‌ایه و مگنتی اینطوری قرار میگیره، یه بند سیلیکونی هم داره که اون بندم رنگش مشکیه. سایز صفحه نمایش 1.43 هست. ساعت فقط یه دونه دکمه داره که خوبیش اینه وقتی میچرخونید یه ویبره مکانیکال مانندی زیر دستتون احساس میکنید و عملکرد اسکرول رو انجام میده. بعضی ساعت‌ها این فقط میچرخه و هیچ کاری انجام نمیشه، ولی این هم با ضربه زدن میتونید که در از عملکرد بک یا قفل کردن صفحه رو انجام بدید، هم با اسکرول کردن میتونید اگه تو صفحه اصلی هستید واچ فیس ها رو عوض کنید، اگر تو منو هستید بین منوها جابجا شید. ساعت یه مقدار برای دست خانم‌ها به نظرم بزرگ میرسه. بریم پشت ساعت ببینیم که چه چیزایی هست. خب این قسمت جاییه که محل قرار گرفتن میکروفون و اسپیکره. این نشون دهنده اینه که این ساعت قابلیت مکالمه رو داره، موزیک هم حتی میشه باش پخش کرد. سنسورها تو این قسمت قرار گرفته، شارژر به صورت مگنتی پشتش میچسبه و جالبه با اینکه جنس بدن پلاستیکه به نظرم خیلی ساعت سبکی نیست و کاملا این حس رو ایجاد میکنه که نه، جنس بدنی جنس شاید فلزی مانند باشه اما پلاستیکیه. پس تو طراحی اگه طرفدار ساعت گرد هستید فکر کنم ایرادی جز اینکه حاشیه‌اش یه مقدار زیاده و یک کوچولو هم سنگینه نمیشه ازش گرفت و احتمالاً از این ساعت خوشتون میاد. راستی صفحه نمایش هم تقریبا فلته و فقط یه قسمت لبش یک کوچولو مهدب شده. اولین بار که روشن کردم چیزی که به نظرم واقعا جالب بود شدت روشناییشه. یعنی 1000 نیت شدت روشنایی تو ساعت زیر 2 میلیون خیلی عدد مناسبیه و کاملا چشم میزنه. یعنی تو فضای الان استودیو یا تو خونه مطمئنا نیازه که اینو کمش کنید، چون اصلا نیاز اینقدر روشن باشه. به اضافه اینکه شارژش هم خیلی زودتر تموم میشه. فقط تو طول مدت روز و تو نور آفتابه که نیازه که ماکسیموم روشنایی تصویر رو داشته باشید. از اون ور رنگا شارپن، یعنی کاملا شما رنگا رو تیز و شاداب میبینید، اصلا رنگ مرده نیست و به نظرم صفحه نمایش از این دو نظر خیلی قویه. این توضیحاتی که دادم یه جورایی نشون میده که صفحه نمایش نوعش آمولد هست. صفحه نمایش‌هایی که همیشه کیفیت رنگ بهتری دارن. رزولوشن تصویر 466 در 466 و مجموعاً تو صفحه نمایش همه چی راضی کننده است. حالا وقتی باهاش شروع میکنیم به کار کردن و از دیدن خالی دور میشیم دوباره میرسیم به یه نقطه ضعفی که به نظرم نشون از پردازنده ضعیفه. عملکردش نسبت به تاچ یا حساسیتش نسبت به حرکت دست من روی صفحه نمایش خیلی بابا میلم نیست و یه جایی احساس میکنم که لگ یا باگی داره و کنده که این اذیت کننده است. تو منوها وقتی دارید جابجا میشید یا تو صفحه ها میچرخید برای تنظیم کردن تنظیمات خیلی روونی بیش از حدی نمیبینید و این در حالیه که تو ساعت‌های همین قیمتی مثلا میبرو لایت 2 ساعتیه که به شدت روونه و توی مقایسه با هم قیمت‌های خودش از این نظر ضعیفه. شکل و طراحی گرافیکی داخل این ساعت برای آیکونا، برای قسمت‌های مختلفی مثل ضربان قلب و اینا انجام شده به نظرم اوکی، خیلی فکر نشده، ولش نکردن، جذابه.
یه جاهایی بعضی از این واچ فیس ها به نظرم خیلی خوشگله و در کل میشه که وقتی دارید باهاش کار میکنید از شکل و شمایل آیکون ها و اون طرحهای گرافیکی که داره حالا یه کاری انجام میده لذت هم برد. بدی نیست. راستی یه دونه بازی هم داره، این بازی پرنده ها رو داره که با اونم میتونید بازی کنید، ولی با این عملکرد تاچ ضعیف فکر کنم زود بخورید به اون در دیواره. ویژگی سلامتی این ساعت به این صورته که وقتی رو مچ دستتون بسته است میتونید ضربان قلب خودتون رو اندازه‌گیری کنید، اکسیژن خونتون رو بسنجید و اگر ضربان قلبتون بالا بود یه آلارم بهتون بده. میتونه که کیفیت خواب شما رو کنترل بکنه و توی نمودار بهتون نشون بده و در نهایت برای خانم هم میتونه سلامتیشون رو مدیریت یا ردیابی کنه. اما یه ویژگی داره که تا الان بقیه ساعت‌ها نداشتن یا اگه داشتن تو ایران تحریم بوده. اونم قابلیت اندازه گرفتن فشار خونه. چون برای اولین باره که میخوایم با یه ساعت هوشمند فشار خون رو اندازه گیری کنیم، توی ویدیو کوتاه جدا این کار انجام میدیم، یه دستگاه فشار خون میاریم و این دو تا رو با هم مقایسه میکنیم تا ببینیم اصلا تکنولوژی ساعت هوشمندا رسیده به نقطه‌ای که بتونه فشار خون رو اندازه گیری کنه یا نه. پس حتما اون ویدیو کوتاه رو ببینید. حالا بریم سراغ مدل ورزشیش. تعداد حالتهای ورزشی که داره اون میتونیم انتخاب بکنیم تا مصرف کالری رو دقیق‌تر حساب کنه. 105 تا حالت ورزشیه که توی این رنج قیمت عدد خوبیه، تقریبا بالای 100 تا. اگه تعداد حالتهای ورزشی ساعت باشه ما میگیم که انتخابمون دقیق تر میشه. یکی دیگه از مهمترین ویژگی‌هایی که برای خرید یه ساعت باید مد نظرتون باشه اینه که چقدر شارژ نگه می‌داره. قراره هر روز بزنیش به شارژ، قراره 2 روز یه بار بزنیش به شارژ. و راجع به این ساعت اگه نور رو حد اکثر نذارید و آلویز آن دیسپلی هم روشن نباشه، با یه استفاده معمولی میتونی 6 7 روز ازش استفاده کنی. با یه استفاده خیلی کمتر تو شرط اینکه سنسورها کار نکنن، هی ضربان قلب و اکسیژن خون اندازه‌گیری نکنی و اینجور داستانا، حتی تا 2 هفته هم ممکنه برسه. راستی خود ساعت رو میتونی همیشه رو دستت نگه داری چون داست پروف و واتر پروف با استاندارد IP68، یعنی موقع دست شستن و خیس شدن و اینجور داستانا نگرانش نیستی. ولی من توصیه میکنم ساعتایی که زیر 2 میلیون تومانه رو تو استخر نبرید، حتی اگه این استاندارد رو دارن. حالا این نوتیفیکیشن فارسی واسط میاد، میتونی ببینی یا نه؟ باید بگم که بله میتونی ببینی و جالبه که منوش هم میتونی فارسی بذاری. خیلی از ساعت‌های جدید دارن این قابلیت رو اضافه میکنن، یعنی زبان فارسی تو منو، که قابلیت خوبیه. خب بالاخره بعضی دوست دارن منو ساعتشون فارسی باشه. ولی همچنان ساعت‌ها ایموجی رو ساپورت نمیکنن یا پشتیبانی نمیکنن. یعنی وقتی توی پیام یه ایموجیایی هست همه یا علامت سوال یا علامت تعجب یا مربع میاد یا کلا نمیاد، که این خیلی چیز عجیبیه. فقط اپل واچ و سامسونگ این قضیهشون خوبه و ساعت‌های پرچم داره. یه باگ عجیبی توش پیدا کردیم، اینکه برای اینکه وقتی کسی بهت زنگ میزنه اسمش بیفته روی خود واچ، باید حتما داخل خود واچ اسمش رو سیو کنی. 100 تا هم جا داره، میتونی 100 تا کانتکت رو سیو بکنی و اگه اسم قبلا فقط رو گوشیت سیو باشه دیگه نمیفته روی واچ. اما اگه پیامک بده، یعنی SMS بهت بده، اسمش میفته. اصلا من نمیدونم چه جوری این کارو کردن که اسم یه جا تشخیص داده میشه یه جای دیگه نمیشه، ولی اینطوریه. پس اگه میخوای اسم در از کانتکت هایی که بهت زنگ میزنن رو سیو کنی، بعد تو کانتکت خود ساعت اونا رو اد کنی. اد کردن این کانتکت هم از داخل اپلیکیشن گلوریفیته. اسم اپلیکیشن پس شد گلوریفیت. قبلا تو خیلی از ویدیوها نشون دادیم اپلیکیشن و قابلیتاش متفاوت با اونا نیست و همون قابلیت‌ها رو داره. واچ فیس‌های مختلف، ریمایندرهای مختلف و تنظیمات مختلفی که شما میتونید از داخل اپلیکیشن انجام بدید. سلام حسین، من یه سشوار دارم میگیرم. این سشوار کاریم تموم شه به زنگ بزنم، گوشیم هم دم دستم نیست چون اینو بذارم سوخته. خداحافظ. یه مثال بود از وقتی که دستت بنده و گوشی دم دستت نیست و میخوای با واچی که رو دستته مکالمه داشته باشی. شاید خیلی کاربردی نباشه، اما یه جاهایی هم شاید کارتو راه بندازه. تو این حالت کارتو بدون مشکل راه میندازه، چون بلندی صداش و همینطور گرفتن صداش برای نفر مقابل هر دو اوکیه و مشکلی از این نظر نداره. رسیدیم به جمع‌بندی هیلاتلی و همه بخش‌های ساعت رو بررسی کردیم. خوبیاش رو گفتیم، بدیاش هم گفتیم. برای من اون قسمت رابطه کاربری خیلی اهمیت داره و به خاطر اینکه تو اون قسمت نمیتونه نمره خیلی خوبی بگیره، مطمئنا مجموعاً هم نمره خوبی بهش نمیدم و میگم که میتونید ساعت هم قیمت هم رده بگیرید که این مشکل رو نداشته باشه. اما واقعا تو صفحه نمایش، تو میزان شارژ، حالتهای ورزشی و مخصوصا آپشن فشار خون
و بقیه داستانا ویژگیاش مثبت بود. این بود یه بررسی کامل از یه ساعت هوشمند دیگه که بعدیاش هم گفتیم و شما رو هیلاتلی کردیم.